داخل این ویدیو قراره که براتون یه تسلا مدل X مدل 2023 جدید رو نقد و بررسی و تست کنیم. از بیرون این ماشین شروع کنیم. بچه‌ها همونجوری که شما می‌دونید من خودم یه تسلا مدل وای 2022 دارم، ولی از بیرون این ماشین خیلی از ماشین من گنده تره و اصلا قشنگ من تا اینجام که باهاش رانندگی کردم احساسش کردم. یعنی آدم حس میکنه که سوار کامیون شده، مثلا یه سمت کل خیابون رو میگیره و خیلی بزرگه. آقا ما از جلوش که بخوایم شروع کنیم، دیزاین جلوش خیلی پسند منه، خیلی خفنه، خیلی شیکه. حالا من رنگ قرمز رو مطمئن نیستم که خیلی دوست داشته باشن یا نه، ولی خب دیزاینش در کل خیلی باحاله. مثلا اینو من خیلی دوست دارم که اینجا دوربین رو کاشتن و بعد اینجا یه فرو رفتگی وجود داره که کم کم تبدیل به یه خط میشه و تا اینجا ادامه داره. چراغای عقبش به نظر من یه ذره شبیه چراغای ماشین منه، یه ذره میتونست بهتر باشه ولی خب بازم بد نیست. ولی فکر کنم سال دیگه یا 2 سال دیگه خیلی بهتر این کارو انجام بدن. و یه آپشن خیلی خفنی که تسلا مدل X داره، بالای عقبشه و هر وقت که ماشین رو پارک میکنید اتوماتیک میخوابه. خیلی باحاله. و خفن ترین آپشن تسلا مدل X که من عاشقشم، در عقبشه. خودتون ببینید چقدر خفنه. یه بار اینجا رو فشار میدید، خب یه کوچولو پوک، یه فشار میدی پوک، در اینجوری باز میشه. یعنی این ماشین مخصوص چوس کلاس اومدن و چه میدونم دنبال دافولی رفتن و از این کاراست. مثلا با یه دختره قرار داری، جلوش وای میسی، بعد از توی ماشین در عقب باز میکنی، در به صورت خلبانی باز میشه و اون دختر عاشق شما میشه تو اون لحظه. و برای بستن در کافیه که این دکمه‌ای که اینجا هست رو بزنید. یه بار که فشار بدید، خودتون ببینید در به این آسونی بسته میشه. و یه نکته دیگه هم که بهتون بگم اینه که نگاه کنید، مثلا من الان فاصله با ماشین تقریبا 20 سانتی متره و وقتی که در باز میشه، همین الان خواستم بگم به من نمیخوره ولی خورد کثیفم هم کرد، ضایعم کرد. اوکی آقا 20 سانت خیلی کم، بذارید 30 سانتش کنیم. نگاه کنید بچه‌ها، الان فاصله من تقریبا این قدره، میبینید؟ یعنی به اندازه فاصله انگشت کوچیکه تا انگشت بزرگم. و الان این درو که باز کنم ارور داد. بچه این ماشین 7 تا صندلی داره، یعنی مخصوص کسایی که شب جمعه فعالیتشون زیاد بوده. یعنی یه ماشین کاملا مناسب برای خانواده است. و بچه مدل 7 نفره این ماشین اینجوریه که 3 تا صندلی عقب داره و اینجا رو خودتون ببینید چقدر خفنه. یه دونه دکمه اینجوری داره که این دکمه رو اگه فشار بدید صندلی خوابیده میشه. صندلی خوابیده میشه، میتونید عقب جلو کنید، راحت توی ماشین بخوابید، یا اینکه میتونید این صندلی رو بدید به سمت جلو، اینجا هم همچنین، و برید و برای خودتون این پشت بشینید. حالا که من این پشت نشستم، بریم تست جام انجام بدیم. بزنین صندلی رو من دوباره بیارم عقب. اوکی، من الان عقب این ماشین نشستم و خودتون ببینید این قدر جا دارم، خیلی تنگه، خیلی تنگه. من حدس زدم که جا بیشتر داشته باشم، ولی نه، این عقب جا خیلی تنگه، به درد من نمیخوره. ولی بچه‌ها اگه این صندلی رو بخوابونید به نظر من اوکیه و کارهای شب جمعه‌ای هم اینجا راحت میشه انجام داد. تازه اصلا آدم جا داره یه خیلون بذاره اینجا واسه خودش صفا کنه. خب آقا ما عقب ماشین هم تونستیم با هم چک کنیم. حالا بریم سراغ صندوق عقبش. صندوق عقب این ماشین هم دقیقاً مثل اون یکی تسلا من اینجا با یه دکمه باز میشه و به از اونجایی که این ماشین 7 نفره است، این پشتم 2 تا صندلی هست که بازم 2 تا دکمه این بغل دارن که خیلی راحت این دکمه رو فشار بدید. اول از همه این پلوک میخوابه و بعدش دوباره بعد فشار بدید صندلی رو بخوابونید. اینم همچنین پلوک میخوابه و این میشه صندوق عقب شما. به نظر من خیلی جا داره و من خیلی خوشم اومد، مخصوصا این تیکه که اینجا است. اینجا رو ببینید، هولی شیت، اینجا اصلا آدم میشه قایم کرد. علی گرزین داخل جا میشه. واقعا خیلی خفنه، اینجا خیلی زیاد داره و اگه اون 3 تا صندلی جلو رو هم شما بخوابونید دیگه فکر کنم آدم تا آخر عمرش میتونه توی ماشین زندگی کنه، از بس جا داره. خب آقا ما همه صندلی این ماشین هم خوابوندیم و اینجا رو قشنگ حالت تخت مانند کردم. البته خب معمولا بعد دوشک و اینا پن کرد، ولی خب الان که دیگه دوشک نداریم، بذارید همینجوری من برای خودم لم بدم و ببینیم که چقدر جا داریم. بچه‌ها من از بس تو ماشین قبلیم خوابیدم که قشنگ میدونم ماشین قبلیم چقدر جا داره و خیلی راحت میتونم براتون مقایسه کنم. آقا خودتون شاهدید به خدا، من با این قدم اینجا دراز کشیدم و پامو ببینید بچه‌ها، پام اینجاست، یعنی هنوز کلی جا دارم، از اینجام کلی جا دارم هنوز. یعنی خیلی قشنگ آدم میتونه اینجا برای خودش یه دونه تشک پهن کنه و جای خالی اینجا رو بپوشونه و برای خودش نمیدونم چند تا بالش تو اینا بذاره و قشنگ تو این ماشین زندگی کنه. یعنی خیلی راحت از این لحاظ. این وسط هم بچه‌ها مخصوص خیلونه، یه خیلون بذارین وسط برای خودت صفا کن. آقا اکسرام دوست داره بیاد داخل ماشین رو تست کنه ببینه که جا میشه یا نه. اوکی کام، یالا
یالا و بله آقا همینجوری که شما دارید مشاهده میکنید این ماشین واقعا خیلی بزرگه و حتی 2 نفر هم توش جا میشن، ولی تنها بعدش اینه که سقفش کاملا شیشه نیست، اینجا مثلا پوشیده شده، ولی خوبش هم اینه که دراش خفاشی باز میشه. نمیدونم چی میگن، خفاشی میگن چی میگن، و به نظر من این خیلی خوبه. خب بچه‌ها ما صندلی عقب ماشین رو دیدیم، صندوق عقبش هم دیدیم، حالا بریم سراغ صندوق جلوش. بله اینجا یه دونه صندوق جلو هست که هولی شیت بابا، اینجام علی گرزی توش جا میشه. علی گرزی دهنت سرویس، تو همه جای این ماشین جا میشه، هم صندوق جلو هم صندوق عقب. فکر کنم 2 برابر ماشین خودم جا داره. وقتی میگن زیبا، جادار و مطمئن، در اصل مثالشون همین بوده. آقا تا الان همه جای ماشین رو تست کردیم، حالا بریم سراغ قسمت اصلی ماشین، یعنی قسمت جلوی ماشین. اول از همه درای ماشین اینجوری باز میشه که باید اینو فشار بدی، به در اتوماتیک باز میشه و بعد درو کاملا باز کنی و بعد اینجوری بعد وارد این ماشین بشی. بله به همین آسونی. و یکی از خوبیه دیگه این ماشین اینه که درو که یه ذره ببندی اتوماتیک بسته میشه. ببینید بذار اینا بچه‌ها کلید ماشین رو بذاریم اینجا تا ماشین روشن بشه و تمام. الان ماشین روشنه و خودتون ببینید دیزاینش به نظر من عالیه. تنها نکته‌ای که مثلا الان من واقعا دوست ندارم یکی صندلیاشه که سفیده. Wie findest du die Sitze in weiß؟ الان از اکسانا پرسیدم که صندلی چطوره، میگه خیلی بده. صندلی مشکی به نظرم قشنگ‌تره و بعد این رنگ قهوه‌ای که اینجا هست اینم خفن نیست. اون دستی اسکوت Ich finde heller besser. Oder finde ich auch. Schwarz besser. آره بچه این وسط هم اگه مشکی باشه یا یه رنگ مثلا روشن‌تر خیلی بهتر از قهوه‌ایه. و اینو الان ببینید، من اینو همین الان دیدم. نگاه کنید این کامل باز میشه اینجوری، بعد تا نصف هم میشه بست، بعد اینجوری تا آخر هم میتونید ببندینش. یه نکته دیگه هم که مثلا من زیاد باشه حال نمی‌کنم فرمونشه. به نظرم فرمونش یه جوری کامیونیه، خیلی بزرگه. مثلا اگه یه ذره کوچیک‌تر بود به نظرم خیلی خفن‌تر به نظر میرسید. و یه نکته جالب بچه این ماشین دسته راهنما نداره. نگاه کنید آقا این قسمت خالیه، دسته راهنما نداره، بعد اینجام نداره، هیچی نداره، یعنی فقط و فقط شما این فرمون رو دارید. اگه بخواید راهنما بزنید اینجوریه، با دکمه کار میکنه. اینو بعد بزنید نگاه کنید راهنما میزنه و بوقش هم حتی اینجوریه، اینو که فشار بدی بوق میزنه. نمیدونم آدم فکر کنم خیلی باید بهش عادت کنه تا راه بیفته با این ماشین، ولی نمیدونم بچه‌ها خیلی این آپشنا رو دوست دارن، ولی به نظر خودم یه ذره اضافی. آقا بریم یه دور خیلی خفن با این ماشین توی اتوبان بزنیم. Wie fühlst du dich jetzt? Ich habe jetzt Angst. Echt? Was auch passiert. Nein, keine Sorge, der fährt nur 250. بچه‌ها سرعت آخر این ماشین 250 کیلومتره و 0 تا 100ش تو 3.9 ثانیه است. یعنی تقریبا 0.2 ثانیه از تسلا مدل وای پرفورمنس کمتره، 0.7 ثانیه هم از تسلا مدل 3 پرفورمنس، یعنی ماشین سفید من کمتره. واسه همین فکر کنم من عادت داشته باشم به شتابش. آقا اول از همه من باید بهتون بگم که سواری این ماشین خیلی خفنه، یعنی کمک‌های بادی هستن و خیلی سواریش نرم و خفنه. سواری اون یکی ماشین منم خفنه، ولی خب این مثلا یه لول بالاتره، این یه لول دیگه است و از همه لحاظ بچه‌ها خیلی خفنه و واقعا رانندگی رو آسون میکنن برای کسی که میخواد این ماشین رو سوار بشه. آقا بالاخره ما وارد اتوبان شدیم و اتوپایلوت این ماشین هم روشن کردم. اتوپایلوتش بچه‌ها اینجوریه که از اونجایی که اینجا دستگیره نداره شما 2 بار بعد اینو فشار بدید. نگاه کنید من الان کنسلش میکنم، 2 بار فشار بدم اتوپایلوت روشن میشه و از اینجا معلومه که روشنه. اولش بچه‌ها یه ذره برای من پیچیده بود، نمیدونم من عادت دارم به این دستگیره، اینجوری اصلا نمیتونم رانندگی کنم، ولی خب بازم بهتون میگم سواریش خیلی خفنه، کمکاش خیلی نرمه. وقتی که سر پیچید قشنگ احساس امنیت میکنید. تا الان که ماشین خیلی خفنی بوده، ولی اینم بهتون بگم که قیمت این ماشین 100,000 یورو هستش و مدل این ماشین هم تسلا مدل X لانگ رنج هست، یعنی با باتری بزرگتر، و تسلا مدل X پلینش 115,000 یوروه، یعنی قیمت یه مرسدس بنز ای کلاسه AMG باهاتون در میاد. به نظر من نمیارزه. مرسدس بازم این چیز دیگه است. What's the worst case scenario? Plan out in your head how it's all gonna go. خب وارد اتوبان سرعت آزاد شدیم. این به این معنیه که الان باید گاز بدیم. سرعت من الان 120 تا است، من الان گاز میدم. وای هولی شت آقا، شتابش خیلی بالاست بچه‌ها، واقعا خیلی خفنه. یه گاز دیگه بدیم، الان سرعتمون تقریبا 110 تا است. گاز میدیم، اوه رسیدیم به 155 ولی جلومون ماشینه، درست نمیتونم گاز بدم، ولی واقعا شتابش خیلی خوبه. بعد میگن ماشین برقی بده، ماشین برقی هم خوبه. تنها بدی ماشین برقی اینه که وقتی که شارژش میکنی تا نیم ساعت طول میکشه و بدی دومش اینه که صدای اگزوز نداره و یعنی شتاب و همه چیزش عالیه. و به آقا بالاخره اتوبانم خالی شد. بریم برای سرعت 200. من یه دستی هم دارم رانندگی میکنم.
وای 216 تا رفتیم. یه ماشین رو مجارا من دهنتون سرویس. اصلا آدم با ماشینای آلمانی که بیش از مثلا 140 150 تا رانندگی میکنه هیچی حس نمیکنه. خیلی امنیتشون بالاست. یعنی من هم مرسدس بنز، هم بی ام و هم آدی، همه ماشینا اینجوریان. تسلا هم خدا رو شکر اینجوریه و خیلی این خفنه، خیلی این خفنه. من واقعا این مسئله رو هم میتونم درک کنم چون منم سوار پراید شدم، سوار پیکان شدم. با پراید مثلا ما 130 140 تا میرفتیم، داداشم میگفت پنجره رو نده پایین، تعادل ماشین به هم میریزه. یعنی در این حد بودن. ولی خب ماشینا اینجوری قشنگ سوار میشی و امنیتش خیلی زیاده. و ببینم بهتون میگم لاستیکای این ماشین 22 اینچن و لاستیک عقب ماشین سایزش 35 در 285. یعنی 28 سانتی متر عرض لاستیک عقب این ماشینه. خیلی زیاده و واقعا ماشین خیلی امنیتش بالاست. مخصوصا سر پیچ خیلی راحت از توی پیچ خارج نمیشه و خیلی این خوبه. آقا ما تو ترافیک گیر کردیم و همین الان من به این نکته پی بردم که کیفیت تسلا رو میخوام بهتون یه ذره نشون بدم. نگاه کنید فرمونش اینجوریه. خب بعد این لامپای مثلا این دکمه‌ای که اینجا هست نگاه کنید از این بغل معلومه قشنگ. نمیدونم درست معلوم میشه نه ولی نگاه کنید داخل این پلاستیکی کاملا معلومه و به نظرم اینجا اگه بسته میشد مثل این خیلی بهتر میشد. آقا واقعا تسلا کیفیتش نسبت به چند سال پیش خیلی پیشرفت کرده ولی بعضی وقتا یه نکات ریزی هست که رعایت نمیکنن و خیلی این قضیه بده. البته بچه‌ها چنین اتفاقاتی تو ماشینای دیگه هم میفته. مثلا یکی از دوستای من رفته بود یه عادیه 0 کیلومتر خریده بود، بعد عادیش رنگ روی کاپوتش یه ذره رفته بود و مجبور شد از طریق گارانتی که داشت بره و بهشون بگو تعمیرش کنن. آقا ما دورمون با این ماشین زدیم و واقعا باید بگم که من از این ماشین خیلی خوشم اومد. بعد چند تا نکته بد داشت که بهتون گفتم. یه نکته مثبت دیگه هم که این ماشین داره اینه که کمک‌های این ماشین بادیه و خیلی راحت با چند تا دکمه شما کف ماشین رو قشنگ میتونید تنظیم کنید. به به. خب آقا من الان یه دونه دوربین بیرون ماشین کاشتم و بریم و کمک‌های ماشین از اینجا تنظیم کنیم. الان کف ماشین خیلی پایینه و کمک ماشین رو بذاریم روی بالاترین نقطه‌ای که میشه. قشنگ یه صدام از بیرون داره میاد که قشنگ معلومه که ماشین رو داره میاره سمت بالا. خب اوکی الان سطح ماشین بالاترین سطحی که میتونه داشته باشه و دوباره بریم ماشین رو بیاریم پایین ببینم که احساس میشه. وای آقا قشنگ معلومه ماشین داره کم کم میاد پایین. بعد اولم فکر کنم از عقب شروع کرد. اول عقب ماشین رو برد پایین و بعد جلوی ماشینو. این آپشن هم خیلی خفنه. مثلا من با ماشین خودم سوئد که رفتم توی خیابونی بود که آسفالت نداشت و کف ماشینم 3 بار گیر کرد. یعنی نزدیک بود که ماشینم به فنا بره. ولی اگه این ماشین رو داشتم قشنگ ماشین رو می‌ذاشتم روی بالاترین حالتی که میشه گذاشت و خیلی راحت از این خیابون رد می‌شدم. البته اینم بهتون بگم روی بالاترین حالت فقط تا سرعت 24 کیلومتر اینجوری میمونه. اگه سرعتتون بیش از 24 کیلومتر باشه ماشین اتوماتیک کمک‌ها رو میاره پایین. بچه‌ها این بود از ویدیو امروز. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. حتما برام نظراتتون رو راجع به تسلا مدل X بنویسید و برای من بنویسید که تسلا مدل X بهتره یا سایبر تراک. راستی راجع به سایبر تراک هم یه آپدیت بهتون بدم. سایبر تراک تولیدش از این ماه شروع شده ولی فقط توی آمریکا. چون که اروپا به تسلا سایبر تراک اجازه ورود و تولید نداده. دلیلش هم اینه که سایزش خیلی بزرگه و برای خیابونای اروپا مناسب نیست. حتما نظراتتون رو برام راجع به ماشین بنویسید. عشق منید، عشق بگیرید. تا ویدیو دیگه. بای بای.